فکر کردین یه مکبوک $2000 نه بابا، این ویندوز خودمه که با یه برنامه خفن از استیم این شکلی شده. داشتم تو استیم میچرخیدم که یهو چشمم به یه برنامه عجیب افتاد. سازندش ادعا میکرد میتونه ویندوز شما را دقیقاً شبیه مک کنه. منم که دیوونه اینجور چیزا درجا خریدمش. خوش اومدید به گل گاو. تو این سری ویدیوها ما پولمون رو خرج چیزای عجیب و غریب میکنیم و آخرش میبینیم که آیا این خرید یه خرید گل گاوی بوده و پولمون رو زدیم به گل گاو یا واقعا ارزش داشته و بهمون حال داده. اولین آیتم این سری هم همین برنامه است. برنامه‌ای که قول داده ویندوز ما رو تبدیل کنه به مک او اس. من همیشه دوست داشتم ظاهر سیستم عاملم شبیه مک باشه، همونطوری روون و خوشگل. ولی اصلا حوصله نصب کلی برنامه و دستکاری فایل‌های سیستمی رو نداشتم. تا اینکه این برنامه رو تو استیم پیدا کردم که ادعا میکنه کل این پروسه رو تو چند دقیقه انجام میده و قیمتش هم حدود $4. پس بزن بریم ببینیم این ادعا واقعیه یا نه. خب قبل از هر کاری باید مهمترین قدم رو برداریم. ببینید اینجور برنامه‌ها مستقیم با فایل‌های سیستمی ویندوز کار میکنن و همیشه یه ریسک کوچولو وجود داره که چیزی رو قاطی بکنه. پس برای اینکه خیالمون تخت باشه اولین کار ساخت یه ریستور پوینت. خیلی هم ساده است. توی منوی استارت تایپ میکنید create ریستور پوینت و اینتر میزنید. توی پنجره‌ای که باز میشه مطمئن میشید که برای درایو C شما گزینه پروتکشن روی آن باشه. اگه نبود روش کلیک کنید، برید توی کانفیگور و ترن آن سیستم پروتکشن رو فعال کنید. بعد برگردید و دکمه کرییت رو بزنید. یه اسم دلخواه بهش بدید، مثلا قبل از تبدیل به مک و خلاص. حالا اگر هر اتفاقی افتاد خیلی راحت میتونیم به همین نقطه برگردیم. این کار یه حس امنیت خفنی بهتون میده. حالا که خیالمون راحته بریم سراغ استیم. اسم برنامه هست My Doc Finder. حواستون باشه اشتباهی My Doc Finder سرچ نکنید که اون یه داستان دیگه است. تو چقدر نمک. برنامه رو پیدا میکنیم، میخریم، نصب میکنیم و روی دکمه لانچ کلیک میکنیم. آماده این 3 2 1 بوم. بعد از اینکه برنامه رو لانچ کردیم اول باید تسکبار زشت ویندوز رو با کلیک راست کردن روی داک مکمون و زدن دکمه هاید تسکبار هیدنش کنیم. الان شبیه مک شده ولی ما میخوایم دقیقاً مثل مک بشه. پس باید بریم توی تنظیماتش. روی داک راست کلیک کنید و پریفرنس رو انتخاب کنید. اینجا یه دنیا تنظیمات جلوتونه ولی نترسید، من راه بهتون نشون میدم. اول از همه تب اپریانس. ما اون ظاهر شیشه‌ای و مات خوشگل مک رو میخوایم. پس تیکه Make Dock Use Custom Blur and Transparency رو بزنید و هر دوتا اسلایدر رو روی عددی بین 10 تا 15 تنظیم کنید. میبینید فوراً اون حس شیشه‌ای جذاب به داک اضافه میشه. همین کار رو هم برای منیو سکشن و کانتکست منیو هم انجام بدید. اما یه نکته خیلی مهم. برای بخش فایندر سکشن همه مقدارهای بلور و شفافیت رو روی 0 بذارید. این کار باعث میشه منوی بالای صفحه کاملا تخت و مدرن بشه. دقیقاً مثل آخرین نسخه‌های مک او اس. خب حالا به نظرم داکمون که شبیه مکه یه کمی آیکوناش گنده است و این حالت مگنیفیکیشنی که داره یکم زیادیه. بیایم بریم درستش کنیم. واسه این کارم میریم توی قسمت مای داک و توی قسمت لوک اند بیهیویر گزینه اول آیکون سایز رو من میذارم روی 55 و گزینه آیکون مگنیفیکیشن رو میذارم روی 75. البته این سلیقه‌ایه ولی خب من اینطوری دوستش دارم. حالا بریم سراغ آیکون ها که هنوز خیلی تابلوه. برمیگردیم به تنظیمات، میریم تو بخش آیکون تیم و روی ورکشاپ کلیک میکنیم. اینجا وارد کارگاه استیم میشید که کلی پک آیکون توسط کاربرا ساخته شده. ما دنبال جدیدترین پک آیکون مک او اس میگردیم. یه چیزی مثل مک او اس تاهو یا مک او اس سونوما. پیداش که کردی فقط روی دکمه سابسکرایب کلیک میکنید و این گزینه دانلود رو میزنید تا دانلود بشه. بعد از دانلود برگردید به تنظیمات برنامه. از لیست پک های آیکون اونی که دانلود کردید رو انتخاب کنید و اوکی رو بزنید. آیکون فایل اکسپلورر رو میبینین الان شده فایندر مک و تمام آیکون ها همشون مکی شدن. کار بعدی مرتب کردن لانچ پد هست. روی آیکون لانچ پد کلیک کنید، میبینید که یه صفحه عجیب میاد. برگردید به تنظیمات، بخش لانچ پد و روی اد اپس و بعد اد فرام استارت منیو کلیک کنید. برنامه خودش همه برنامه‌های نصب روی ویندوزتون رو پیدا میکنه و اضافه میکنه. بعد از این کار روی داک راست کلیک کنید و ریستارت داک رو بزنید تا همه چی مرتب بشه. قدم آخرم اینه که مطمئن شیم تسکبار ویندوز برای همیشه مخفی میمونه و کامپیوتر هر دفعه که بوت میشه این برنامه خودش اجرا بشه. توی تنظیمات عمومی یا جنرال
تیک گزینه های تسکبار آن بوت رو فعال کنید. اینجوری هر وقت که کامپیوتر روشن میشه مستقیم همین دسکتاپ مکتورتون بالا میاد و گزینه استارت آن بوت متد رو روی استارت از سرویس بذارین تا با روشن شدن کامپیوتر برنامه اجرا بشه. خب کار ما تقریبا تمومه. یه نگاه بهش بندازید. داک خوشگله، انیمیشن ها نرمه، منوی بالا با تاریخ و ساعت و کنترل های سیستم، آیکون ها کاملا مکی شده، لانچ پدی که تمام برنامه رو توی یه جا جمع کرده. این واقعا یه تغییر خوشگل و اساسیه. اگه از این تغییری که توی کمتر از 10 دقیقه انجام دادین خوشتون اومده، همین الان ویدیو رو لایک کنید که هنوز بخش اصلی مونده، قضاوت نهایی. میرسیم به سوال اصلی. آیا این $4 یه خرج الکی و گله‌گاوی بوده یا واقعا ارزشش رو داشت و بهمون حال؟ بذارید صادق باشم، از نظر ظاهری این برنامه فوق‌العاده است. انیمیشن ها نرم و روونن و حس کار کردن باش خیلی شبیه به یه مک واقعیه. توسعه دهندش تونسته ظاهر و حس مک او اس رو به شکل حیرت انگیزی روی ویندوز شبیه سازی کنه. از نظر مصرف منابع سیستم هم خیلی سبکه. در حالت عادی کمتر از 1% سی پی یو و حدود 70 تا 100 مگابایت رم مصرف میکنه که واقعا هیچی نیست. پس از این نظر اصلا خرید گله‌گاوی نیست. نه به سیستم فشار میاره و نه اذیت میکنه. اما همیشه یه اما وجود داره. یادتون نره که این فقط یه پوسته است. زیر این ظاهر خوشگل هنوز همون ویندوز 10 یا 11 داره اجرا میشه. شما هنوز با آپدیت‌های یهویی ویندوز با درایورهاش و تمام محدودیت‌ها و باگ‌های خودش طرفید. این برنامه سیستم عامل شما رو عوض نمی‌کنه، فقط براش یه لباس خیلی خوشگل و شیک میدوزه. اینجاست که بحث گله‌گاو بودن خرید جدی میشه. شما با $4 یه مک واقعی گیرتون نمیاد. شما فقط حس داشتن مک رو برای خودتون می‌خرید. آیا پول خرج کردن برای حس داشتن یک چیز کار درستیه؟ به نظر من یکم آره، چون تهش داری خودتو گول میزنی. این مثل اینه که روی پراید لوگوی بنز بچسبونی. شاید از دور باحال به نظر برسه که اصلا به نظرم باحال نیست، ولی خب مثال دیگه. ولی وقتی میشینی پشت فرمون هنوز همون پرایده. بعضی کاربرا هم تو استیم از یه سری باگ ها و یا عدم پایداری گله کرده بودن که البته من شخصا خودم به مشکل جدی نخوردم. پس جمع‌بندیش میشه این: اگه شما کسی هستید که فقط و فقط عاشق ظاهر مک او اس هستید، حوصله دردسر ندارید و میخواید با کمترین هزینه و زمان یه فیس لیفت اساسی به ویندوزتون بدین، این $4 یکی از بهترین پولاییه که میتونید خرج کنید. در این حالت خرید شما اصلا گله‌گاوی نیست. اما اگه فکر میکنید با این برنامه قرار پایداری و اکوسیستم مک او اس رو به دست بیارید، سخت در اشتباهید. اون موقع بله، این یه خرید کاملا گله‌گاوی محسوب میشه، چون انتظارتون رو برآورده نمیکنه. شاید بعد از مدتی از این ظاهر خسته شدید یا خواستید به همون ویندوز ساده خودتون برگردید. راه برگشت خیلی ساده است. اول از همه توی تنظیمات مای داک فایندر اون تیک استارت آن بوت رو بردارید، بعد برنامه رو از طریق استیم یا کنترل پنل آنینستال کنید. یه ری استارت که بکنید همه چیز باید به حالت اول برگشته باشه. و اگه به هر دلیلی مشکلی پیش اومد چی داریم؟ آفرین، همون ریستور پوینتی که اول کار ساختیم. سیستم رو به اون نقطه برمیگردونید و انگار نه انگار. در نهایت تجربه من از مای داک فایندر مثبت بود. یه برنامه سرگرم کننده و خوش ساخت که دقیقاً همون کاری که ادعا میکنه رو به بهترین شکل انجام میده. ویندوز منو تو چند دقیقه شبیه مک کرد و این کار رو با کمترین مصرف منابع انجام داد. حالا نوبت شماست. به نظر شما این خرید گله‌گاوی بوده یا ارزشش رو داشت؟ حاضرید برای تغییر ظاهر ویندوزتون پول خرج کنید؟ نظرتون رو حتما توی کامنت ها برام بنویسید. این اولین ویدیوی سری گله‌گاو بود و کلی ایده برای خریدهای عجیب غریب بعدی دارم. پس اگه از این کانسپت خوشتون اومد حتما ساب کنین و دکمه لایک رو بزنین لطفاً. دوستتون دارم. دم همتون گرم که تا اینجا با من بودید. تا ویدیوی بعدی و یه خرید گله‌گاوی دیگه. نه وایسی، سازنده این برنامه می‌خواست یه چیزی بهتون بگه. خدا!